پناه میبریم به خداوند از کید و نیرنگ‌های ابلیس و شیاطین جنی و انسیش. بسم الله ولی الحسنات، به اسم خداوندی که ولی امر ستون حق است و همه گزاره‌های ستون حق را ولایت امری می کند و پاسداری می کند. این سلسله جلسات کرسی نظامسازی در انقلاب اسلامی است و مبحث این جلسه رو به حد استقلال یک نظامساز میخوایم اختصاص بدیم. نظامساز تا چه حد مستقل؟ یه مقدمه خیلی سریع عرض کنم. عرض شد کل مشاغل دنیا رو میشه در 3 دسته کلی تقسیم بندی کرد: حوزه ایدئولوژها، نظریه پردازان، دانشمندان، مکتشفین، حوزه مدیران اجرایی از مدیران کشورها تا مدیران دستگاه‌ها، ابزارها، کامپیوتر و حلقه واسط که نظامسازها هستند و باید این 2 دسته کلی رو به همدیگر مرتبط و نظاممند کنند. خب حرکت نظامساز از کجا قراره شروع بشه؟ گفتیم 2 دسته کلی علم داریم: علوم عالم خلق و علوم عالم جعل، که همه تجربیات، همه طبیعیات و همه علوم مرتبط با عالم ماده در دسته عالم خلق قرار میگیرند و تمام آنچه مربوط به اختیار موجودات مختار هست که مشخصاً انسان، جن و البته خداوند، همه اینها در دسته عالم جعل قرار میگیرند. این 2 قوانین خاص خودشون رو دارن که در جای یکدیگر نمیشه ازشون استفاده کرد. هر کدوم حوزه قوانین خودش رو داره. در عالم جعل ستون ثنویت توحیدی، ستون گزاره‌های حق و ستون گزاره‌های باطل رو داریم و در عالم خلق منطق فازی رو داریم و تمام فرمول هایی که تا امروز کشف شده و در آینده کشف خواهد شد. نظامساز در علوم خلق با هیچ کس دعوا نداره. آنچه که تجربه پذیر است، آزمون پذیر است، درستیش قابل اثبات است، توسط هر عاقلی پذیرفته می شود در حوزه عالم خلق. چون قبول کردن یا قبول نکردن اون اصلا به ما ربطی نداره. قانونگذار اون خداوند، نگهدارنده اون قانون هم خداونده. قانون جاذبه زمین میلیاردها بار آزمون شده، تجربه شده، داره کار میکنه. این همه وسایل و ماشینالاتی که طبق اون ساخته شده، افتخارش برای کاشف اون هست. حالا کار نداریم که ابوریحان بیرونی بوده یا اسحاق نیوتن که در 26 سالگی به این قوانین رسیده و بعدش هم قوه نبوغش خشک شد و دیگه تا آخر عمرش حرف جدی ازش در نیامد و بعد میبینیم که در انجمن سلطنتی آسیایی عضوش کردن و شد مسئول واردات علوم فنی از مشرق زمین. آنچه که قابل تجربه پذیری است، قابل آزمون پذیری است، مناقشه ندارد و بین همه دانشمندان غرب و شرق و وسط این معتبره و ازش استفاده میکنه. و اصلا روایتی که پیامبر فرمود اطلب العلم ولو بالصین، منظور همین عالم خلقه. علم را بیاموزید ولو در چین باشد. خب قدرت تفکیک داشته باشید. عالم خلق، علوم خلق، عالم جل، علوم جل. پیامبر میگه اطلب العلم ولو به چین، منظور علوم خلقه. وگرنه در علوم جل که خودش به همه سران کشورها، به امپراتورها فرستاده میفرستاد و اونها رو دعوت به اسلام میکرد. عالم جل و منطق توحیدی الا ولابد آن چیزی است که از طریق رسالت پیامبر به ما رسیده. اما علوم خلقی ممکن است خدا یه تیکش رو داده باشه به چینی ها، یه تیکش رو به ایرانی ها، یه تیکش رو به غربی ها و این قدرت رو و این دوران رو آنطور که خودش صلاح میداند بچرخاند. پس از این روایت برداشت اشتباهی نکنید. ما قرار نیست که بریم چین و ین و یانگ انحرافی اونها رو بگیریم و وارد کنیم، بلکه اونها باید بیان، بلکه دانشمندان اونها هستند که باید بیان، زحمت بکشند، یاد بگیرند و به درستیش ایمان بیارند و
به جامعه خودشون منتقل کنند. یه مسئله دیگه بگم راجع به علوم خلق. در مورد واحدهای سنجش، واحد SI، واحد دین آلمان، اینچ و یارد انگلیسی‌ها، سانتیمتر و کیلومتر فرانسوی‌ها، اینا سنجه هستن، اینا مترن، واحد اندازه‌گیری هستن. اینها اندازه ها رو تغییر نمیدن، اندازه ها ثابته. پس در عالم خلق ما تنوع و تکثر نداریم. این سنجه ها اندازه ها رو، فاصله ها رو کم و زیاد نمی کنند. این سنجه ها فرمول ها رو تغییر نمیدند. قوانین عالم ثابته. جایگاه یونیک و انحصاری هر موجود در عالم خلقت مشخص شده است. کشورهای اروپایی از قدیم با همدیگه رقابت داشتن. حتی در تصرف کشورها با هم رقابت داشتن، با هم جنگ داشتن. برای اینکه زیر بلیت همدیگه نباشن، هر کدوم یک واحد سنجشی مستقلی رو برای خودشون ایجاد کردند. برای اینکه به هم فخر بفروشن، به هم تکبر کنند، بگن ما زیر بلیت شما نیستیم. ارزش‌گذاری خوب و بد نمی‌کنم، ولی حداقل ما به عنوان نهله تمدنی که در مقابل کل شیطانیزم غرب قد علم کردیم، ما باید سنجای خودمون رو داشته باشیم که حالا در ادامه انشالله خدمتتون عرض میشه. خب محور بحث از دستتون در نره. بحث امروز ما حد استقلال یک نظامساز انقلاب اسلامی است. تا چه حد باید خودمون رو مستقل بدونیم؟ در عالم خلق بدبستان زیادی وجود داره. همه نظام‌های مادی، همه علوم فنی و مهندسی، طبیعیات، تجربیات، پزشکی، حتی معماری، عمران، مکانیک، حتی فضای سایبر، همه اینها در دسته علوم عالم خلق هستند. یه بار غربی ها در نهضت ترجمه میان از ما یاد میگیرن، یک بار ما از غربی ها یاد میگیریم، یک بار چینی ها از غربی ها یاد میگیرن، یک بار ما از چینی ها یاد میگیریم. این بدبستان در علوم خلق رایجه و یه چیز معمولی هم هست. هیچ کس هم تا حالا نگفته که ممنوع هستش. بله، یک سری جاسوسی های صنعتی وجود دارد که اسرار نظامی کشور هاست، اما به غیر از اون در 90% موارد آزاده. اسم اینا تقلب نیست، اینا خجالت نداره. یه بار انگلیسی ها بلند میشن میان و مثلا حمام صفوی رو، حمام شیخ بهایی رو تخریب میکنند برای اینکه بفهمند راز اینکه این حمام با یک شعله شمع گرمایش ایجاد میکرد چی بود. از عجایب بود دیگه. یک بار هم مثلا همین اواخر اخباری رو شنیدم که پارک علم و فناوری مثلا خودروی برقی تسلا رو مهندسی معکوس کردند. خب این اسمش تقلب نیست، اشکالی هم نداره. پس نظامساز در استفاده از علوم فنی و مهندسی روز دستش بازه، هیچ محدودیت و منعی نداره و اگر از علوم شرق و غرب استفاده بکنه اسمش وابستگی نیست. کافیه با دلیل و برهان علت پدیده ها رو کشف کنه و ازشون استفاده بکنه با اراده به خودش، نه صرفا تقلید کورکورانه. پس در علوم خلق چه نظریه پرداز، دانشمند علوم فنی و مهندسی، چه نظامساز و چه مدیر مجازند که از شرق و غرب اطلاعات رو بگیرند، علوم رو یاد بگیرند و به کار ببرند و همینطور به اونها یاد بدند. خب یادم بچگیام وقتی کمک پدرم میکردم در مکانیکی، ایشون یه جمله کلیدی داشتش همیشه تعریف میکرد. میگفت خدا پدر سازنده این انبوه قفلی آمریکایی رو بیامرزه. دعاش میکرد. بله، واقعیت اینه. خیلی از کالاهای کارخانجات آمریکایی کیفیت و جنس خوبی دارن و اعتباریه برای خودشون. اما نکته در مورد عالم جعل. عالم جعل اونها و تولیدات و محصولات و فکرهای مربوط و تصمیمات و قوانین و رشته‌های مربوط به عالم جعل و علوم انسانی اونها رو برداریم بیاریم واردات بکنیم و از اونها هم بخوایم استفاده بکنیم. این غلطه. قواعد حاکم بر
عالم خلق متفاوت از قوانین حاکم بر عالم جعل است. اینها رو نمیشه با هم دیگه استفاده کرد. منطقی که بر عالم خلق استواره، منطق در قدیم حد وسط ارسطویی و امروزه منطق فازی لطفی زاده است. منطقی که در عالم جعل حاکم استش منطق توحیدی است، ثنویت توحیدی، ستون حق و ستون باطل، دوتایی هایی که یکیش کار خداست، یکیش کار نوع ابلیس و نوع انسانهای شرور است که باید اونها رو زد و گزاره مقابلش گزینه ستون حق رو اقامه کرد. این دوتا خیلی با هم متفاوتند. پس سوال جلسه رو تکرار میکنم، حد استقلال یک نظامساز برای نظامسازی کجاست؟ پاسخ اینه: در عالم خلق نظامساز میتواند از همه ابزارهای موجود روز جهان استفاده کند، از همه ابزارهایی که حتی در سرزمین کفر، در استکبار جهانی در آمریکا تولید شده است، انواع F14، انواع سیستم اینترنت، انواع انبارقفلی، از همه اینها میتواند استفاده بکند تا نظامی که مبتنی بر جهت حق، جهت خدایی و نقشه خدا و هندسه الهی است رو بسازه. در عالم خلق ما قوانین مالکیتش در اختیار خداست، نگهدارنده اون قوانین هم خداست. بله، افتخار اکتشافش شاید با مثلا یک دانشمندی باشد که در آمریکا زندگی میکنه، که اون دانشمند هم اکثرا از سرزمین‌های دیگر غارت شدند. نخبگان چینی و هندی و ایرانی و آلمانی و اینا رو بردن اونجا براشون تولیدات میکنند و به کل دنیا فخر میفروشن که بله این کار آمریکاست. نه خیر. دستاوردهای عالم خلق مالک نداره، صاحب نداره، میراث بشری است. چه کسی اولین چرخ رو اختراع کرد؟ آیا همه وسایل نقلیه امروز که مبتنی بر کشف چرخ راه اندازی شده و استقرار پیدا کرده، آیا همه مدیون اون مکتشف اولش نیستیم؟ هستیم. خب اون اومده گفته که نباید به من حق امتیاز بدهید؟ نه خیر. و اصلا توی جلسات ابتدایی عرض شد که حتی بسیاری از اکتشافات عالم خلق رو خداوند خودش متولیش بوده. کشتی سازی رو به نوح یاد داد، صنعت زره و سلاح رو به داوود یاد داد، حکومتداری رو به سلیمان یاد داد و صنعت متالورژی رو از طریق اجنه به سلیمان یاد داد، صنعت سدسازی رو به ذوالقرنین یاد داد و موارد دیگه. خب خود خدا دست برتر رو تو عالم خلق داره. پس ما در عالم خلق بدهکار احدی نیستیم. بله، افتخار این که غربی ها زودتر رسیدن به موارد تکنولوژیک برای اونها باقی میماند. این هم سنت خداست. دوران رو میگرداند تا ببیند عملکرد هر قوم نسبت به داده های خدا چیست. یه موقع به چینی ها میده، یه موقع به ما میده، یه موقع به غربی ها میده. این سنت خداست. این بدبستان هایی که بین دانشمندان سراسر دنیا وجود داره در عالم خلق، اینها هیچ کس بدهکار اون یکی نیست. اتفاقا برعکس، ما در اسلام، خوندم روایت رو براتون، مأمور شدیم به اینکه اطلب العلم ولو بالصین، مأمور شدیم که در عالم خلق رصد کنیم، جستجو کنیم، علم جدید رو که در اونجاها احیانا کشف شده این رو بریم سریع بیاریم و در جامعه خودمون ازش استفاده کنیم. ما قرار نیست که از تحولات عصری در عالم خلق عقب بمونیم. عصر الکترونیک اومد و رفت، ما هیچ کاری نکردیم. عصر کامپیوتر اومد و رفت، بازم ما هیچ کاری نکردیم. عصر هوش مصنوعی داره میاد و میره، ما باید همچنان هیچ کاری نکنیم. این ابزار بسیار پرقدرت رو باید بگیم غربی ها شما استفاده کنید، ما از رو دست شما کپی کنیم؟ غلطه. سوال جلسه این بود: حد استقلال نظامساز کجاست؟ ما در عالم خلق مجازیم هر نوع استفاده و هر نوع کشفی و هر نوع علوم فنی و مهندسی رو از شرق و غرب عالم بگیریم و ازشون استفاده کنیم. اما در عالم جعل حق نداریم کوچکترین
قدمی به سمت غرب یا شرق برداریم، محکم باید سر جای خودمون در معرفت توحیدی، در منطق توحیدی بایستیم، گاردمون رو محکم بگیریم، مرزهامون رو محکم ببندیم، اجازه ورود نظریات و علوم و احکام غرب یا شرق رو ندیم. و اگر هم اجازه میدیم مناظرات پرقدرتی رو برگزار کنیم و اونها رو محکوب و منکوب کنیم، همچون کاری که شهید بهشتی اول انقلاب انجام داد. محکم عقب زد کمونیست رو، حزب توده رو در ایران و لیبرال ها رو. کار بزرگی بود. از کیان عالم جعل، از منطق توحیدی، از ثنویت توحیدی، از قرآن دفاع کرد. این کاریه که ما در عالم جعل باید بکنیم. نظام ساز حق ندارد در عالم جعل از هیچ یک از علوم غربی یا شرقی، از هیچ یک از قوانین اونها، از هیچ یک از احکام و نظامات اونها تبعیت کند، بلکه برعکس لا تطع الکافرین و جاهدهم به جهادا کبیرا. تو چه حوزه ما باید با اونها جهاد کنیم؟ تو حوزه عالم جعل، تو حکومت، تو حوزه نظامات حاکمیتی و قوانین حاکم بر اجتماع. پلت کلی رو خدمتتون نشون دادم. کل آنچه که غربی ها به عنوان منبع شر و منبع شیطانی و گزاره های ستون باطل دارن راه میرند، در انتها رسیدن به شیطانی، شیطانگرایی، بنده شیطان شدن. آیا ما میخوایم به اونجا برسیم؟ امیرالمومنین میفرماد وظیفه حاکم تربیت شما. به زور نمیشه، با شلاق نمیشه مردم راه بهشت برد. عزیز دلم، من نمیفهمم. وظیفه حاکم بهشت و جهنم مردمه. از قضا با حاکم کاملا مرتبط است. مردم بهشتی میشون یا چی؟ جهنمی. اگر قرار باشه بهشت و جهنم مردم به من ربط نداشته باشه، جمع کنه جمهوری اسلامی چی اسم گذاشتیم روش؟ حکومت لایک درست کردیم، حکومت سکولار درست کردیم. بله به ما چه؟ میخوام نماز بخونه تا جون در بیاد، میخواد نخونه. به من چه؟ به کجا برمیخوره؟ طبق قوانین فقط کارتو پیش بره. خیلی جا هست این قوانین اصلا نقص دارن. اونجا اون آدم مؤمن میدونه انتخاب صحیح چیه. اگر طرف سیر اهل بیت رو بررسی کرده بود، امروز گیر نمیکرد که توی بحث این اتفاق و این فتنه و این مشکل و این معضلی که در کشور به وجود اومده چطور باید رفتار بکنیم. تاریخ بخونید، وصیت امام حسن برو بخون، تاریخ درست بخون، بفهم آینده چی میشه. الگوهای رفتاری رو بشناسید. اما الگوها خیلی وقتا تکرار میشه چون از ما آدما سر میزنه. ما داریم تاریخو میسازیم. تقلید کورکورانه یک نظام ساز از نظام‌های غربی جامعه رو به اونجا میبره، اون جامعه رو مجبور میکنه که کافر بشه، ملحد بشه، دروغگو بشه، دزد بشه. ما اینو میخوایم؟ ما به عنوان نظام ساز انقلاب اسلامی این وظیفمون؟ نه خیر. حق کپی برداری و تقلب از رو دست اونها رو نداریم. ما نظام بومی خودمون رو داریم. باید انقدر تلاش کنیم تا نقشه خدا و هندسه الهی در تک تک اجزایش رو بشناسیم، اجراییش کنیم و طرح‌های خودمون جاهایی که به نتایج اشتباهی رسیدیم اون رو اصلاحش کنیم. مثال میزنم براتون. آتاتورک، همین بغل ترکیه، یا عامل نفوذی بردنش بالا سر ترکیه و اینطور بهش القا کردن که عامل پیشرفت غرب این هستش که علوم انسانی اونها رو گرفتند، به پاگانیسم رسیدند، به لایتیسه رسیدند، به کنار گذاشتن خدا رسیدند، به کنار گذاشتن دین از سیاست رسیدند. این رو بهش حقنه کردند و این رو گذاشتن بالا سر یک تمدنی که عثمانی ها یک غولی بودند خودشون در قرن 19 و 18. عثمانی رو خورد کردن، از درون استحاله کردن، پودر کردن. امروز چیزی به نام ترکیه ما نمیشناسیم. ارتباط تاریخی مردم امروز ترکیه با گذشتهشون قطع شده. این فیلم های عبدالخیاری سلطان محمود و سلطان محمد و فلان اینا رو بذارید کنار. اینا همه بس خر کردنه. اون چیز که واقعیت داره اینه. کلیپی رو دیدم راجع به یه بنده خدایی راه افتاده بود خیابونای استانبول و از جوانان 15-16 ساله، 20 ساله، 25 ساله، 30 ساله از اینا پرسیده بود که şoma یک salavat befrestiydi. Diyanet İşleri Başkanı'nın bir açıklaması oldu. Gençlerin salavat bilmediğine dair. Siz biliyor musunuz?
Evet. Biliyorum. Söyleyebilir misiniz peki? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed ismi. Salavattan mı bahsediyoruz? Evet biliyoruz. Sallallahu ve sellem. Başını söylerseniz be. Allahümme ve bamdik ve tavayı kaçık ve zâlâ ceddük ve lâ ilahe gayrı. Yok bilmiyorum direkt. Hayır. Siz biliyor musunuz? Hayır sanırım. Hiç bilgimiz yok ya. Vallahi. Yok. İlkokulda biliyordum. Gerisi yok. Ben Türkiye'de yaşamadığım için pek takip etmiyorum haberleri. Peki salavat biliyor musun çekmeyi? Yok hayır. Pek bilmiyorum. Aslında pek duymadık, tam bilmiyorum. Salavat biliyor musunuz? Salat bilmiyorum. Hayır bilmiyorum. Unutmuş olabilir misiniz? Siyasete hiç ilgilenmiyorum. Salavat soruyorum dinle alakalı. Yok hayır. Niye bilmedim ya? Söyleyebilir misiniz bize? Salavat Bismillahirrahmanirrahim o mu yoksa Esselamun Aleyküm ve Allahümme diye başlıyor. Salavat biliyor musunuz? Biliyorum. Söyleyebilir misiniz? Sana Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina... Neydi? Böyle bir şeyler. Bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Aklınıza mı gelmiyor yoksa? Evet karıştırıyor olabilirim. 90% قادر نبودند، رفوزه شدند، نتونستن یک صلوات ساده بفرستند. اللهم صل علی محمد و آل محمد. اینقدر سخت بود که این جمله ساده رو نه در نظام آموزشیشون، نه در نظام دانشگاهیشون، نه در منبرهاشون، در هیچ جا بهشون آموزش داده نشده. ترکیه امروز قطع شد از گذشتهش. این پارچه لچکی که بالا سر زن اردوغان هستش، فریب اینا نخورید، اینا همش ریاست، دکوره. ترکیه دیگه نمیتونه سر بلند کنه. حالا قرار بود همون بلا هم سر ایران بیاد. رضا پالونی رو برداشتن از استبل هلندیا گذاشتن شاه این کشور و همین دستور کار رو بهش دادند. اگر شهدای مسجد گوهرشاد نبودند شاید امروز وضع ما بدتر از اونها بود. همه ما، همه تمدن، همه تاریخ ما از اون موقع به بعد مدیون شهدای مسجد گوهرشاد هستند که علیه حجاب اجباری قیام کردند و خونها ریخته شد و این سد عفت و حیا شکسته نشد. نظام ساز حق ندارد از احکام غربی ها تبعیت کند، از علوم عالم جهل، از علوم انسانی اونها، از علوم حکومتداری اونها، از علوم مدیریت اونها، از علوم فاسد و مسموم اونها تبعیت کند. اسلام خداوند، اسلام محمد و اسلام اولی الامر قواعد و احکام خاص خودش رو داره. ما در مرحله اسلام آوردند تعهد دادیم و تضمین کردیم که تسلیم امر خدا هستیم ولا غیر. حق نداریم این عهدمون رو بشکنیم و تسلیم امر غرب یا شرق بشیم در حوزه عالم جهل. پس در عالم خلق گارد ما بازه و بلکه مدام در حال رصد و جستجو هستیم تا علوم جدید و کشفیات جدید رو بهش دست پیدا بکنیم. اما در عالم جهل به شدت گاردمون بسته است. اجازه نمیدیم کسی از اون طرف نظرات خودش رو صادر کنه به ما و یا اینکه یک خائن، یک نفوذی برود و نظریات اونها رو وارد بکنه در جغرافیای توحیدی. نظام فعلی از تسلیس قواش بگیر، از تک تک وزارتخونه‌هاش بگیر، از تک تک سازمان‌هاش بگیر، چون مبتنی بر نظریات و علم حکومتداری غربی ها بنا شده از اساس غلطه، اشتباس، باطله. حکومت اولی الامر این چیزا رو نداره. اینها میراث نظامات رضاخانی است. غرب زده های اون دوره اینها رو با تقلب کردن از رو دست نظریه پردازان و نظام سازان اروپایی ساختند. آموزش پرورش ژان پیاژه‌ای، نظام مالیات، نظام بورس، کوف، زهرمار، همه اینها غلطه. بعدش هم برای خر کردن متدینین یه اسلامی به دم همشون بستند. وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی، مگه ارشاد غیر اسلامی هم داره؟ ارشاد مقابل قی است. هر کاری که به قوایت بیانجامد
شیطانی است و کفر است و هر کاری که به ارشاد بیانجامد خدایی و حق است. بانکداری اسلامی، بانکداری عرض شد منظور رباست. آیا ربای اسلامی ما داریم؟ آیا رباخانه مرکزی جمهوری اسلامی ما باید داشته باشیم؟ غلطه. اولین کاری که نظام ساز میکنه باید اعتراف بکنه به اینکه این نظامات غلطه و بومی ما نیست. با این ذهنیت وارد میدان و گود نظام سازی در کلیت و در جزئیات میشید. پس نظام ساز بلافاصله با مسئله‌ای که روبرو میشه تفکیک رو صورت میده. عالم خلق است یا عالم جعل؟ اگر عالم خلق بود دست و گارد رو باز میکنید، نظریات و تجربیات بشری رو چه از غرب، چه از آمریکا، چه از اروپا، چه از خود اسرائیل میگیرید، بررسی میکنید، آزمون و خطا میکنید و وقتی که صحت سنجی کردید ازش استفاده میکنید. اون قانون مال خداست، خدا قانون گذار اون بوده و نگهدارنده اون قانون خود خداست، ولو اینکه کاشف اون یه اسرائیلی باشد. در عالم خلق ما تا اینقدر رواداری جایزه، استفاده میکنیم. اما در عالم جعل محکم گاردمون رو بستیم، اجازه نمیدیم کسی بخواد از اون طرف یک ویروس رو وارد نظام و معرفت توحیدی بکنه. و اگر هم مجبور بودیم که آشنا بشیم با اونها، میریم یاد بگیریم که بزنیم، بکوبیمش. میریم تا یاد بگیریم تا یک گزاره ستون باطل رو بشناسیم تا معادلش در ستون حق برامون عیان بشه، مشخص بشه. با این نیت میریم به جنگش، به میدونش. تو عالم جعل ما با هر نهله‌ای، با هر تفکر و هر نظریه غیر از منطق توحیدی و گزاره های حق باهاش دشمنیم. این است ولا غیر. خیانتی که مأمون عباسی کرد مقابل کلاس های درس امام رضا، دارالحکمه یا دارالجهلی رو بنا کرد که یه مشت غرب زده به پرورونه. یونانیات غربی رو برد و زندهشون کرد. یونانیات رو، غرب زده هایی رو تربیت کرد تا از درون اسلام رو براندازی بکنه. ما باهاش مخالفیم، چه با اونها و چه با غرب زده های امروزی، با همشون مخالفیم و علیهشون گارد داریم، موضع داریم. اصلا قرار نیست که دانش‌های ذاتاً مسموم دانشگاه‌های غربی به عنوان اصل گرفته بشه و ما خودمون رو ذیل اونها تعریف بکنیم اصلا، و عملکرد ما واکنشی باشه نسبت به اونها اصلا. همه نظامات اداره جامعه و حکومت در نظام حکومت اولوالامر با نظامات غربی و ایسم‌های غربی که عرض شد منتهی به شیطانیزم و سیتانیزم است، با همه اونها متفاوته. ما همه چیزمون بومی است، مال خودمونه. اونجا همچون شجره خبیثه است که هیچ ثبات و قراری ندارند. هر کس میاد حرف اون یکی رو نقض میکنه. هر روز دعوا، هر روز اغتشاش، هر روز اختلاف. اینجا نظامات اصلها ثابت و فرعها فی السماء. همه چیز روی فونداسیون ولی امر و اولوالامر و پایه محکم حق بنا میشه و بالا میاد. این دوتا کاملا از هم جدا هستند. حالا نظامساز مؤمن انقلابی کدوم رو باید انتخاب کنه؟ بله، انتخاب راه خدا سخته، اما اگر خدا به زحمت شما، به نیت شما، به عمل صالح شما نمره 10 بده، خیلی خیلی ارزشش بیشتر از اینه که ابلیس به تقلب شما از نظامات حکومتی غربی نمره 20 بده. خدایا وقتی میخواهیم به این حوزه وارد بشویم، ادخلنا مدخل الصدق و اخرجنا مخرج الصدق. در امان خدا.